تسلیت پیش کنم خدمت بیبی بنت موسی بن جعفر علیه السلام و امیدوار هستم که رضی عزاداری مجالس ها کنیم شرکت کنیم و مجالس میکنیم برای نظم و یک تغییر و یک چنجینگی باید اونهایی که التماس دعا کردن مجالس های زمور گوش کردن جوین کردن برای از نام دوم که دعا کنن خدایا مشکلات از نار حل کن اونهایی که اولاد بکنن اولاد نبی نصر های نایت کن و اونهایی که مریض دارن مریضای از نار که شفا بگیر و اسلام کده زیاد ظهور آقایون زمان نصر اسلام تحجیل کنن شما هم گنبت بیبی رو مینگردیم سلام کنیم حاجات کو بخواهیم خدا شما رو زیارت کسته نصیب کنیم چه خبر خوبی الان چه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم بسیار وقتی معنویه وقتی اذان است از کنار بیبی حرم بیبی زهرا بیبی معصومه سلام علیها خدمت شما هستم و متکی وعده کرده بودم اونهایی که مجلس از مور اٹینڈ کردن جوین کردن مور خدمتی از اونا ایره بگم که بامدوم برای دعا که خدا مشکلات از حل کنن حاجاتشان را برآورده کنن اونهایی که اولاد ندارن اولاد نار نصیب کنن قرضدار است قرضداریشی ختم کنن مریض اگر در بسیاری از خواهرام مادرشی مریض است اونها را شفا بیده دیگه بعض از علما مریض هستن اسپیتال ادمیت است مادرشی مریض است اونها را خدا شفا بیده و دخترهایی که بغیر ازدواج مندن منتظر ازدواج است خدایا اونها را ازدواج کست نصیب کنه به حق ازی بسیار مبارک وقت اذان تلاوت قرآن شده رهیه در کنار جوار کریمه اهل بیت حضرت فاطمه معصومه سلام علیها هم دوم که این دعا را برش مکرم شما هم سلام بدین بیبی معصومه را و دعاهای خوب بخواین ان شاء الله دعای شما قبول مشنه و حاجات شما برآورده مشه و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته